یعنی اولین باره که یه زبان انقدر شیرین رو میشنوم و یه معنی خیلی بد میده. شباهت مثلا در ریفی بازی و واقعا بدون برنج میمیرم. در تهران واقعا رانندگی. گیلکی هم بلدی؟ یه جمله گیلکی به ما بگی. گیلکی. سلام کریستینا، چطوری؟ خوبم مرسی. چطوری آقای مجید؟ من خیلی خوبی؟ خوبم. اول خودتو برای ما معرفی کن. بله، من کریستین هستم، از ایتالیا و نزدیک فلورانس زندگی میکنم. فارسی رو خیلی خیلی خوب بلدی. چی شد که یاد گرفتی؟ کی؟ چطور؟ چرا؟ من به طور اتفاقی فارسی رو یاد گرفتم، یعنی که یه روز یه فیلم ایرانی دیدم از عباس کیارستمی، خیلی خوشم اومد و بعد تصمیم گرفتم که فارسی یاد بگیرم. یعنی به خاطر یه فیلم عاشق فارسی شدی؟ بله دقیقاً، بله ا- بله. اسم فیلم چی بود؟ کی بود؟ این اسم فیلم زندگی ادامه دارد یا زندگی و دیگر هیچ از آقای کیارستمی، در سال 1997. خیلی سالهای بود. 1997 فیلم دیدی بله و بله و عاشق زبان فارسی شدی و بعد خواستی که این زبان رو یاد بگیری. یعنی این فیلم اینقدر روی تو تأثیر داشت. بله بله، یه تاثیر خیلی روحی، تاثیر روحی عجیبی داشت روی من. میخوام بگم که این فیلم چطوری تو رو عاشق زبان فارسی کرد. یعنی توی این فیلم چه چیزی از زبان فارسی درک کردی یا بهت چسبید؟ چی بود؟ اولی که فیلم به زبان فارسی بود با زیرنویس ایتالیایی و من وقتی که این زبان شیرین رو شنیدم برای اولین بار عاشقش شدم دیگه. بسیار جالبه. خب چطوری یاد گرفتی بعدش؟ بعدش من گفتم که به خودم گفتم وای الان چجوری من یاد بگیرم، چون در دانشگاه فلورانس که من اونجا درس میخوندم زبان فارسی نبود، زبان عربی بود مثلا و زبانهای دیگه. و یه اطلاعیه گذاشتم توی دانشگاه، مثلا دنبال معلم زبان فارسی اینطوری. و بعد یک هفته بعدش یه خانم ایرانی به من زنگ زد، گفت که من میتونم به تو فارسی یاد بدم. خب آره آره. بعدش؟ بعد گفتم که اونم به هر حال به من پیشنهاد داد که برم ایران، یه سفر برم ایران که اینطوری بهتر یاد بگیرم دیگه. با یه بورس تحصیلی از رایزنی فرنگی روم رفتم ایران در سال 2001 در دانشگاه اصفهان با 15 تا دانشجویان ایتالیایی رفتم که دوره زبان رو ببینم 1 ماه. یعنی هزینه این سفر و این دوره زبان آموزی رو سفارت ایران توی ایتالیا تامین می‌کرد؟ بله تقریبا، نه همه چیز ولی تقریبا بله. حالا رفتی ایران. ایران چقدر با تصوراتت فرق داشت یا همون بود؟ چجوری بود؟ آره یکم فرق کرد ولی کلا خوب بود. یعنی که من فقط این که فهمیدم که فارسی سخت شده بود، یعنی جمله ساختن و مثلا صحبت کردن اینا اوایل خیلی سخت بود. بعد برگشتم ایتالیا دیدم که هنوز خب فارسی من ضعیفه، باید حتما اونجا زندگی کنم تا بهتر یاد بگیرم. که دیگه تصمیم گرفتم که یک کاری اونجا پیدا کنم تا 1 سال بمونم. که دیگه اینطوری شد. بعد سال بعدش یعنی سال 2002 یه کاری پیدا کردم و 1 سال در تهران موندم یعنی به در تنهایی. یعنی در واقع از ایتالیا به ایران مهاجرت کردی، یعنی اینکه 1 سال اونجا بمونی. خب زبانت تو این 1 سال عالی یاد گرفتی؟ کلا در 1 سال واقعا خیلی پیشرفت کردم، چون تنها بودم و مجبور بودم فارسی یاد بگیرم. به طور کلی زندگی تو ایران رو برای اون 1 سال دوست داشتی؟ بله بله، خیلی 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 تجربه های خوبی داشتم.
همیشه میگم در 1 سال 10 سال زندگی کردم. برای ما زبان ایتالیایی و اسپانیایی خیلی آهنگینه. آیا برای شما زبان فارسی، چون من از خیلی ها شنیدم که زبان آهنگینی هست، برای تو زبان فارسی به اندازه ایتالیایی آهنگین هست؟ بیشتر. بیشتر؟ خیلی آره. یعنی وقتی من فارسی شنیدم، یعنی واقعا گفتم وای این چی هست، یعنی یه زبان خیلی فوق‌العاده بود. یعنی کدوم اصطلاحات فارسی رو از همه، اصطلاحات حالا یا واژه‌های فارسی رو از همه بیشتر دوست داری و استفاده میکنی؟ دست در نکنه همیشه میگم، خسته نباشید، قربونت برم، نمیدونم، همه اینا خیلی دوست دارم. اصطلاح یا کلمات مشترک هم داریم، ایتالیایی و فارسی؟ بله، کلمه مثلا جمله کیه، خب به همون معنی دیگه، یعنی کیه کی هست. مثلا وقتی در رو میزنن به ایتالیایی میگیم کیه دیگه، به همون معنی میده. کلمه که مشترک باشه فکر کنم فقط همینو داریم. کدوم اصطلاح واسط خیلی عجیب بود از نظر معنا و هنوزم شاید عجیب هست؟ مثلا فدات بشم خودت قربونت برم. آره مثلا برای من عجیب بود. آیا کلمه هست که دست کم تلفظش یکسان باشه ولی معنیش فرق بکنه تو فارسی و ایتالیایی؟ مثلا خب کلمه هست ولی نکنه این کلمه هم مثل کلمات تاکومی ژاپنی تو فارسی یک کمی معنی بد میده. مامه ژاپنی مامه یعنی روبیا. ما میگیم ریدی که دیگه به فارسی حالا یه معنی خیلی بد میده. خب به ایتالیایی یعنی چی؟ نه، به ایتالیایی میگی رید یعنی میخندی، یا اینکه رید یعنی بخند. ولی خب اگه مثلا یه جوری تلفظ میکنی به فارسی، خب یه معنی خیلی بدی میده. دیگه کلمه دیگه نمیدونم چرا فقط این جور کلمات با هم دیگه از نظر آره مثلا یه اسمی هست به فارسی که همون مهرداده. بله. که خوب ایتالیا خوب بد تلفظ میکنن، چون نمیتونن بگن، وقتی میگن یه کلمه بعدی میگن. یعنی مرداد میگن مرد که میشه گو. که دیگه مثلا این اسم اگه مثلا یه ایرانی تو ایتالیا داشته باشه خیلی بده. یعنی چون تلفظ به ایتالیایی واقعا یعنی اونا نمیتونن مهرداد اینطوری بگن. میدونم چی میگی، همین مشکل ما در مورد، حالا نمیخوام بگم ولی یک اسم ایرانی تو آلمان هم داریم. خب یک کم در مورد ایتالیا و ایران حرف بزنیم. تو ایران خیلی ها میگن که ما به مردم توی دنیا به مردم ایتالیا بسیار نزدیک هستیم، هم از نظر ظاهر هم از نظر حالا فرهنگی، شاید حداقل توی اروپا. نظر تو چیه؟ بله منم واقعا این شباهتی میبینم بین ایتالیایی ها و ایرانی ها، از نظر فیزیکی، از نظر اخلاقی. و مثلا میتونم بگم که شباهت مثلا در ریفی بازی، در مثلا با غذا خوردن بیرون، یعنی تفریح، نمیدونم، چون هم ایتالیا هم ایرانی ها عاشق مثلا جمع شدن، نمیدونم غذا با هم خوردن دیگه. به هر حال اونا هم مهمون نوازن، مخصوصا جنوبی ها که دیگه به مهمون نوازی ایران نمیرسه، ولی به هر حال شباهتی میبینم. از نظر رانندگی چی؟ چون معروفن ایتالیایی‌ها در اروپا به رانندگی خیلی بد معروفن. خب ما تو ایران هم همین مشکل رو داریم. اینو حس کردی وقتی تو ایران بودی؟ آره حس کردم. منتها دیگه
ایران خیلی در تهران واقعا رانندگی الان میگم بهتر شده، ولی خب اون موقع من خیلی میترسیدم. ساعتا توی تاکسی می نشستم و از راننده های تاکسی فارسی یاد گرفتم. اونا ناله میکردن، نمیدونم تعریف میکردن، میپرسیدن. خلاصه خیلی راننده تاکسی ها فکر میکنم معلمای خوبی هستن، چون تاکومی هم میگفت توی اسنپ خیلی با راننده ها فارسی تمرین میکرده، صحبت میکرد. توی اسنپ خیلی تمرین خوبی بود برام که مثلا با رانندگیشون رو صحبت میکنم. توی این مدتی که تو ایران بودی و با ایران آشنا شدی و یک همسر ایرانی هم داری، چه تفاوت‌های فرهنگی حالا بین ایتالیا و ایران و ایرانی ها دیدی؟ خیلی تفاوت ندیدم، فقط خب سنت ها مثلا خب فرق میکنن. بعد یه چیزی جالبی که من الان یادم اومد، تو اصفهان بودم اولین بار که رفتم ایران، که این بود که ایرانی ها مثلا یه تیکه زمین که پیدا میکردم، یه چمن کوچولو که پیدا میکردم، سریع پیکنیک اونجا چیز میکردم، یعنی سفره مینداختم، پیکنیک میکردم و این برای من خیلی جالب بود. یعنی هیچ جای ندیده بودم که مثلا کنار خیابون آدم ها مثلا بشینن و با هم غذا بخورن. این یعنی چون تو ایتالیا اصلا نداریم، چرا پیکنیک میکنیم ولی مثلا حالا وسط جنگل و میدونی. برای من خیلی خیلی جالب بود این سنت پیکنیک و جمع شدن اینطوری. Quindi il nostro barbarì è pronto per essere infornato o preriscaldato. Eccoci qua, sono passati 15 minuti, i nostri barbarì sono pronti, appena sfornati, ancora caldi. برسیم به غذای ایرانی و غذای ایتالیایی، چون غذای ایتالیایی در دنیا معروفه. خب ایرانی ها هم غذاهاشون معروفن و تو یک صفحه اینستاگرام داری که توش غذاهای ایرانی می‌پزی. حالا میخوام یک کم غذاهای ایرانی رو با غذاهای ایتالیایی برای ما مقایسه کنی، یه مقدار نظر بدی، ببینیم که نظر تو چیه. اصلا چرا غذای ایرانی اونجا آموزش میدی؟ بله، من باید بگم که عاشق غذای ایرانی هستم. من اصلا معتاد برنج هستم و واقعا بدون برنج میمیرم. بدون برنج ایرانی. و یعنی چون خیلی دوست دارم، فکر کردم که برای مردم میتونه جالب باشه که من مثلا شام ایرانی بدم، یعنی رسیپی های ایرانی مثلا یاد بدم. میدونی چون خیلی ایتالی ها میشناسم که رفتن ایران و غذای ایرانی دوست دارن ولی بلد نیستم بپزن. در مورد حالا غذای ایتالیایی و غذای ایرانی، خب ما هم که مثلا 3 وعده غذا داریم، یعنی صبحونه، نهار و شام، ولی خب ایتالی ها مثلا بشقاب اول دارن، بشقاب دوم دارن. اینطوری مثلا مثل غذای ایرانی نیست که مثلا برنج باشه با یه خورشت مثلا و مخلفات. بشقاب اول و بشقاب دوم یعنی چی؟ یعنی یه غذایی میخورن، یعنی غذای دوم؟ آره، مثلا بشقاب اول که همیشه پاستا هست، کربوهیدرات هست و با حالا سس‌های مختلف. بشقاب دوم که گوشته یا مثلا ماهیه، ولی خب معمولا مثلا گوشته با مخلفات. حالا ولی مثلا غذای ایرانی خب فرق میکنه چون همه چیز با همه در واقع با هم میخوریم، قاطی میکنیم. ما برنج و حالا خورشت یا شکست رو با هم قاطی میکنیم میخوریم، ولی شما جدا. خیلی خوش اسپاگتی ایتالیایی و ماکارونی به سبک ایرانی، کدومش؟ بله. والا من هر دوتاشو دوست دارم. یعنی ماکارونی ایرانی هم دوست دارم. پیتزای ایرانی که به سبک آمریکاییه یا پیتزای ایتالیایی؟ پیتزای ایتالیایی. چرا؟ خب به خاطر اینکه من دوست ندارم
که مثلا تو پیتزا خیلی همه چیز باشه، مثل پیتزای ایرانی که مثلا گوشت میریزن و قارچ میریزن، دلمه فلفل، همه چیز میریزن، کچپ میریزن. این دیگه پیتزا نیست. ولی خب پیتزا ایرانی هم میخورم، چرا، یعنی دوست دارم. حالا یه چیزی فکر میکنم که متوجه شدی اینو. تو ایران ما پیتزا رو با سس کچاپ میخوریم و اینجا اگر این کارو بکنی ایتالیایی‌ها چپ چپ نگاهت میکنن، چی کار داری میکنی با پیتزا؟ چون اتفاق برای من افتاده، همه میگفتن یعنی چی روی پیتزا داری کچاپ میریزی؟ آره برای تو عجیب نبود؟ چرا عجیب بود. من به هر حال گفتم که ما اصلا این کارو نمی‌کنیم، یعنی ولی دیگه حالا اونا اینطوری دوست دارن، ایرانی ها خیلی چی میگن، همه چیزو با هم، نمیدونم، پیتزا با همه چیزو دوست دارم، مثلا با سس‌های مختلف اینا. آره حالا با سس خوبه، یه مقدار الان زیاده روی میشه دیگه، واقعا همه چی تو اون پیتزا میریزن. یه پیتزای درست میکنن، پیتزای کیکه، اصلا خیلی خیلی دیگه حجم و آقا حجم کیک پیتزا رو ببین. اوه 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 عجب سمیه. وای وای وای. ولی حالا برای همین پیتزا هم یه دلیلی آوردن، همین ایتالیایی که باشون صحبت میکردم میگفتن ما خودمون روی اون کف پیتزا در واقع کچاپ یا سس گوجه میریزیم. خب شما دیگه دارید با کچاپ دوباره خراب میکنید. دیدم دلیلشون همچین دلیل درستی هم هست. پیتزا ایتالیایی وقتی میخورم واقعا روش کچاپ نمیریزم. اولین باری که من ویدیو تو دیدم و باهات آشنا شدم، برای من یک کم لهجه شمالی داشتی، چون خودم از شمال ایران هستم. برای من یه مقدار لهجه شمالی داشتی. آیا تو شمال ایران هم بودی یا ارتباطی با؟ بله من بیشتر شمال ایران بودم و چون شوهرم در واقع شمالیه و من بله. تو که این همه تو شمال ایران بودی، گیلکی هم بلدی؟ یه جمله گیلکی به ما بگی. گیلکی کیسه کیسه فکر کنم گیلکی باشه. کیسه یعنی کیه؟ کیه؟ بسیار خوب. پس مرسی که در این نه الان میگن، همه میگن نگو اینقدر مرسی مرسی مرسی. پس مرسی، من تکیه کلامم مرسی دیگه، چیکارش کنم؟ خدا نگهدار. خداحافظ.